اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. قل اعوذ برب الفلق. ای پیامبر بگو به پروردگار سپیددم پناه میبرم. من شر ما خلق. از شر تمام آنچه آفریده است. و من شر غاسق اذا وقب. و از شر تاریکی شب آنگاه که همه جا را فرا گیرد. و من شر النفاثات فی العقد. و از شر زنان جادوگر که با افسون در گره ها میدمند. و من شر حاسد اذا حسد. و از شر حسود آنگاه که حسد ورزد.